عزیز جون، آهنگ محلی مازندران در آواز بیات اصفهان. علامت‌های مایه نما در این قطعه سی بمول، می بمول و فا دیز در نظر گرفته شده. بنابراین دانگ هایی که استفاده شده در این قطعه دانگ ر، می بمول، فا دیز، سل. این دانگ در موسیقی ایرانی وجود نداره و همون تغییر یافته دانگ ر، می کرون، فا دیز، سل دانگ چهارگاه هست که ما اومدیم می بمولش تعدیل کردیم. وقتی بخوایم با سازهای کلاسیک غربی مثل ساز پیانو بیات اصفهان را اجرا کنیم، با توجه به اینکه نوت میکرون در اون سازها وجود نداره، مجبوریم از می بمول استفاده کنیم. در اینجا هم همچین اتفاقی افتاده و این می بمول جای میکرون رو گرفته. دانگ بعدی سل، لا، سی بمول، دو دانگ دشتی هست و دانگ آخر دو، ر، می بمول، فا. بنابراین ما میتونیم این قطعه رو با فواصل چهارگاه یعنی ر، می کرون، فا دیز، سل استفاده کنیم. بیات اصفهان سل هست. کوکمون در این قطعه دو، سل، ر. دو تا سیم بالا رو ر کوک کردیم. قطعه در وزن 6/8 هست. میگیم سل سل سی، سی لا سل، سل لا سل فا سل، سی سل لا سل فا سل، ر می فا می ر دو سی دو، ر می ر دو سی لا سل سل، سی سی لا سل، سل لا سل فا سل، سی سل لا سل فا سل، سی سی ر ر دو سی، سی دو سی لا سی، ر ر سی دو سی لا سی، سی سی ر ر دو سی، سی دو سی لا سی، ر ر سی دو سی لا سی، سل سل سی، سی لا سل، سل لا سل فا سل، سی سل لا سل فا سل، سل ر ر ر ر ر ر ر، سل ر سل ر ر ر ر ر ر ر ر، می ر می فا، سل ر ر ر ر ر ر ر ر، سل ر سل ر ر ر ر ر ر ر، می ر می فا، سل ر ر سل ر ر سل ر ر سل ر ر، سل ر سل ر سل ر سل ر سل ر سل ر، سل سی سی لا سل، سل لا سل فا سل، سی سل لا سل فا سل، ر می فا می ر دو سی دو، ر می ر دو سی لا سل سل سی، سی لا سل، سل لا سل فا سل، سی سل لا سل فا سل، سی سی ر ر دو سی، سی دو سی لا سی، ر ر سی دو سی لا سی، سی سی ر ر دو سی، سی دو سی لا سی، ر ر سی دو سی لا سی، سل سل سی، سی لا سل، سل لا سل فا سل، سی سل لا سل فا سل. ابتدا جمله اول رو به این شکل اجرا می‌کنیم. سل سل سی، سی لا سل، سل لا سل فا سل، سی سل لا سل فا سل. با یک گذر فروشو میبریمش به یک اکتاو عقب‌تر که همین جمله رو به همون شکل در اکتاو بم تکرار کنیم. این گذر فروشو از دانگ دشتی که در این پایین معرفی کردیم حالا یک اکتاو بمتر داره اجرا میشه، بخاطر همین فا به کار میشه به جای فا دیز. ر می فا می ر دو سی دو، ر می ر دو سی لا. فقط شروع این از آفتک چون شروع میشه، یعنی بعد از اینکه سل مربوط به جمله آخر رو زدیم، سل لا سل فا سل، یه سکوت چنگ داریم بعد ر شروع میشه. پس ببینید سل لا سل فا سل، ر می فا می ر دو سی دو، ر می ر دو سی لا. این سل رو اگر بشماریم 1 2 3، یه دونه 4 سکوت داریم، 5 دوباره نوت چنگ ر شروع میشه. سل لا سل فا سل دو سه 4 یعنی شروع میشه. سل لا سل فا 1 2 3 4، ر می فا می ر دو سی دو، ر می ر دو سی لا. به این چه خواهد بود؟ راست چپ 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 سل سل سی. این همون جمله اصلیمون هست که در یک اکتاو بمتر اجرا میشه. سل سل سی، سی لا سل، سل لا سل فا. چون رکود کردیم فا دیز جای می هست. سل سی، سل لا سل فا سل. جمله اول یک
سوم بالاتر اجرا خواهد شد، یعنی از سی. سی سی ره ره دو سی سی دو سی لا سی. اینجا یک دگرسازی یا واریاسیون ریتمیک داریم. ره ره به جای اینکه بگیم سی دو سی لا سی ره، داریم میگیم سی دو سی لا سی ره ره. و سل از سیم زرد، ره از سیم اول به صورت دوب گرفته میشن، با سیم بم هم که همه با هم به صدا در میان. دوباره میگیم سی دو سی لا سی. همین میره یک هنگام برمتر اجرا میشه. سی سی ره ره دو سی سی دو سی لا سی ره ره. این بار ما ره از سیم اول، سل آزاد از سیم دوم و ره بم رو داریم. سی دو سی لا سی. حالت ریتمی که این قسمت که میگیم ره ره به این شکل است که ما سی یک و دوی ماست، ره سه و چهار ما و ره آخر 5 و 6. بنابراین در وسط نوت ره دومی ما پا داریم. سی ره ره سی ره ره 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. دوباره جمله اول تکرار میشه. سل سل سی سی لا سل سل لا سل فا سل سی سل لا سل فا سل. در این میون یک جمله ریتمیک داریم که نقش ملودیک نداره و بیشتر حالت یک پایه رو ایفا میکنه. در اینجا نحوه انگشت گذاری به این شکل که انگشت دوم روی سل، انگشت اول روی ره، سل ره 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 سل ره، راست چپ راست راست چپ راست راست چپ راست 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 چپ. بعدی میگیم سل ره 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 رو میاریم با انگشت دوم، سل از سیم اول با انگشت دوم، بعد ره میاد انگشت دوم، سل ره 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 می ره می فا، راست راست چپ راست چپ. دوباره سل ره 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 سل ره سل ره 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 می ره می فا سل ره ره سل ره ره. دوباره سل از سیم اول با انگشت دوم، ره از سیم دوم با انگشت اول، سل ره ره سل ره ره سل ره ره سل ره ره سل ره سل ره سل ره سل ره سل ره سل ره. انگشت اول میاد رو سل. دوباره کل این مجموعه از اول تکرار میشه تا جایی که نوشته فینه. پس ما این پایین که داشتیم دا کاپو آلفینه، یعنی از سر تا جایی که نوشته فینه یا پایان قطعه. برمیگردیم ابتدای قطعه، میایم تا جایی که فینه هست، قطعه رو به اتمام میرسونیم. قطعه رو با سرعت 116 اجرا میکنیم. 1 2 3 4 5 عزیز جون در نشو محل ودا کن، آخ محل ودا کن، سر راه هم نشین به گریه ها کن، آخ به گریه ها کن. اگر خواهی که من زودتر بیایم، آخ آخ زودتر بیایم، نماز صبح و شب مرا دعا کن، آخ آخ مرا دعا کن. سر راه هم نشین که گریه ها کن، آخ که گریه ها کن. ستاره آسمون اشمار من شو، آخ اشمار من شو. برین یار با این بیمار من شو، آخ بیمار من شو. برین یار با این امشور نیگه، آخ آخ امشور نیگه. تمام دشمنان بیدارن امشو، آخ آخ بیدارن امشو.